بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز محترم اگر چنانچه سوالات شرعی داشته باشید میتونید با ایمیل هایی که دستاندرکاران ما در خلال برنامه زیرنویس خواهند کرد پیامتان ارسال بدارید تا ما هم در برنامه‌های بعدی انشالله به اونها بپردازیم و پاسخ به آنها بپردازیم. همکنون از سوالاتی در دست بنده قرار داده که اولین سوالی که برنامه اون انشالله باش آغاز میکنیم اینه که برادری فرمودند یا بیان کردن که با دختری ازدواج کردم که قبل از عقد به من گفته بود که ایشون از سلامت کامل برخوردار هستند و اما بعد از این که ما ازدواج کردیم متوجه شدم که ایشون از یک نوع سرطان سینه داشتن رنج می بردن که با اشعه علاج کردند. بعد از این امر میگی که من سعی کردم که به هر حال دوستانه پیشنهاد جدایی بهش دادم که از اونجایی که میگه من حریص هستم که شاید فرزندانمون بهش نقل بشه اینا، میگه به هر حال تصمیم جدایی گرفتم اما با دوستانه، اما ایشون موافقت نکردن. و آیا این که ایشون به من راست نگفتن بیمار بودن، آیا این حق طلاق رو به من میده یا نه؟ سال متوجه شدیم که برادرمون ازدواج کردن، حالا چنانچه خودشون اینجا بیان کردن میگه ما قبل از آشنایی ایشون به من گفتن که ایشون از هیچ بیماری رنج نمی بردن و بعدها به هر حال براش ثابت شده مرد که ایشون این بیماری رو داشتن و الان حکم جدایی رو داره میگیره که میپرسه که حکمش چی هست، آیا این حق رو داره یا نه. ببینید سوالات وجهات گوناگونی داره. حالا هدف از این سوال و از این جدایی چی هست؟ حقا امری است که حالا بوده و گذشته و شما هم حالا با هم هستین و در یک منزل و در زیر یک سقف دارین زندگی میکنین. حالا چه لزومی داره که انسان بخواد از هم جدا بشه؟ حد اکثرش اینه که حالا به جای جدایی حد اکثرش خیلی که براتون مشکل باشه میتونید حالا ازدواج مجددی مثلا داشته باشین. اما اینکه چرا میخواین جدا بشین و چی هست، در صورتی که هیچ موانع شرعی موانع حمل هم شاید وجود نداشته باشه، این امر است که به هر حال قضات میتونن دربارش تصمیم بگیرن، زیرا که شبهات و شکوک درش هست حقا که حالا از طرف ایشون چنانچه سوالشون واضح هست. ببینید حق طلاق در دست مرده، مرد میتونه طلاق بده، هر میخواد زمانی که میخواد طلاق بده میتونه. اما اون چیزی که حالا سبب شده برادرمون این سوال رو مطرح کنه ظاهرا اینه که میخواد بگه که ایشون مورد فریب واقع شدن و به هر حال فریبش دادن، طرف بیمار بوده، حالا میخواد بعد از ازدواج میخواد صداق رو نپردازه، میخواد مهر رو نده. متوجه هستین؟ در اصل برنامه احتمالاً به این صورته و الا مشکل نیست که خود صداقش داده میتونه طلاق بده دیگه، حالا با رضایت و غیر رضایت نداره دیگه. وقتی که مرد تصمیم گرفته که میدونه زندگی کردن با این فرد براش مشکله، خب میتونه حقشو بهش میده، میتونه تمام شد کارشو به هر حال یکسره میکنه مثلا. اما وقتی که این سوالات مطرح میشه معناش یک اهدافی در پشتش هست و آن این که حالا ایشون حق دارن که مهریه را نپردازن و طلاقش بده یا نه. ببینید این امر حتما میبایستی به دادگاه ارجاع داده بشه، دادگاه است که دربارش تصمیم میگیره. شما میبایستی به هر حال سوالتون رو، مشکلتون رو در دادگاه مطرح کنید تا قاضی بتونه درباره این کارتون چیه تصمیم بگیره که آیا شما
در اینجا مظلوم واقع شدید یا نه، حق دارین که طلاق بدین بدون که مهر نپردازید مثلا، یا بله. به هر حال این امری است که برمیگرده به قانون و دادگاه و قاضی است که تصمیم میگیره، زیرا که حالا اونجاست که طرفین به هر حال اون چیزی که دارن ارائه میدن و قاضی تصمیم میگیره. اما ما نمیتونیم در این برنامه به هر حال حق رو به شما بدیم که شما میتونید مهر رو نپردازید مثلا، شما میتونید طلاق رو بدید یا طلاق واقع شده یا اینکه اصلا عقد فسخ شده. همه این مسائل برمیگرده به تصمیم دادگاه و هیئت فتاوا. در هر جا که شما تشریف دارین میتونید مراجعه کنین. اما من میتونم در اینجا مسائلی که درباره بیماری که آیا انسان بگیم که حالا حق داره، مرد حق داره بدون اینکه حالا بگیم متحمل بشه چیزی یا مظلوم واقع شده باشه، بگیم خب عیوبی هست که فقها بیان کردن و ذکر کردن. من میتونم به این مسائل تقریبا بهش بپردازم. ببینید، اگر زن حتی یا مرد دارای عیوبی باشن قبلا که با همدیگه رک و راست نبودن و این عیب مانع از همون مقاصد اصلی ازدواج میشه، یعنی تمتع جنسی نمیتونن داشته باشن با هم، طبیعی است که این امر فراق حاصل میشه و مرد یا زن میتونه مطالبه کنه. و خب زن اگر مرد به هر حال در اینجا بهش نگفته باشن حقایق و بیان نکرده باشن و مرد متوجه بشه، خب طبعا حق داره که طلاق بده و از حق خودش دفاع کنه. یا بیماری هایی است که شاید انسان وقتی ببینه نفرت آمیز باشه براش، خب نمیتونه اون خوشی زندگی باش داشته باشه. فکر کنید خب بیماریهای پوستی، بیماری هایی که حالا شاید صعب العلاج باشه، مثلا و مثل مرض خب پیس یعنی برص، جذام، بر بیماری هایی که انسان ازش میترسه، بیماری هایی که شاید واگیر باشه و علاج شدنی هم نباشه. این بیماری ها باز چیه؟ انسان میتونه وسیله‌ای باشه برای اینکه بگیم خب عقد رو باطل کنه و گناهی هم نداره و شاید حقش هم چیه؟ محفوظ بوده باشه. اما بیماری هایی که صعب العلاج نباشه و بیماری هایی که طبعا حالا شاید در ظاهر عیب به نظر بیاد اما بیماری نیست که انسان ازش نفرت داشته باشه. مثلا یک از اینا یکم میلنگه به عنوان مثال، درست حالا مرد باشه یا زن باشه، یک آثار لنگی درش مشخصه، یا چشماش به هر حال به این صورت کج شده هست یا درست نمیبینه یا مسئله دیگه. این بیماری ها یعنی که درست نمیشنوه مثلا، این بیماری ها حالا علما درش خلاف دارن که این مرد یا زن حق فسخ نکاح داره یا نه. جمهور میگن که نه، در اینجا این مسائل نیست که به هر حال حق داشته باشه، زیرا که مانع ایجاد نمیکنه. اما از علمایی هستن مثل ابن القیم رحمه الله و دیگر همراهانشون که میگه به هر حال این عیب هست و تا زمانی که شخص نتونه زندگی خوش داشته باشه با وجود این مشکل، پس ایشون چه حق دارن که فسخ کنن این زندگی رو، این عقد رو، و از همدیگه چه جدا باشن. پس عموما معذرت میخوام، پس عموما این احکام عیوب که انسان میتونه فسخ کنه عقد نکاح رو خدمتتون بیان شد. اما در مورد سوال کننده چنانچه خدمتتون عرض شد، ایشون میباید حتما مسئله رو به دادگاه بکشونن و از اونجا نتیجه بگیرن. بله. سوال بعدی ما این که یکی از برادران میپرسه آیا غسل جمعه خب در این ایام که حالا به سبب بیماری کرونا متاسفانه جمع و جماعات، مسجد جامع و مسجد جماعات رو بسته شده، فلا حول ولا قوة الا بالله، آیا بازم غسل جمعه میگه لازم هست که ما روز جمعه غسل بزنیم یا نه؟ خدمت برادرمون عرض کنم که اولا ایشون فرمودن که آیا لازم هست یا نه. معناش اینه که برداشت من اینه از سوال ایشون که ایشون فکر میکنن غسل جمعه واجب هست یا به معنای بگیم فرض هست.
جمهور علما بر این هستند که غسل جمعه فرض نیست بلکه سنت هست و مستحب هست. یعنی اینطور نیست که اگر کسی غسل جمعه به جا نیاورده باشه بره نماز جمعه، نماز جمعهش درست نباشه. مثلا کسی غسل جمعه نزده باشه حالا بگیم نماز جمعه نداره، نه چنین چیزی نیست، بلکه این سنت هست، مستحب هست. کسی که وضو بگیره، بر کسی که غسل کنه بره نماز جمعه اولا بهتر هست، و کسی که غسل نکنه وضو بگیره نماز جمعه بره باز هم چیه خوب است، اما طبعا غسل اولاتر و مستحب تره. این مسئله اول. اما مسئله دوم که آیا غسل جمعه در این ایام، یا بگیم کسی که نمیخواد نماز جمعه بخونه یا حالا عذری داره نمیتونه بره، غسل جمعه براش مستحب هست یا نه؟ این امر برمیگرده به این که آیا غسل جمعه مربوط هست به روز جمعه یا به نماز جمعه. علت خلاف علما در این هست اگر خلافی باشه. اگر بگیم که غسل جمعه برمیگرده به روز جمعه، از اونجایی که روز جمعه هست پس غسل جمعه مستحب هست، سنت هست، معنیش اینه که روز جمعه که شد برای هر مکلفی، حالا چه زن باشه چه مرد باشه، هر کسی به هر حال در دایره تکلیف قرار بگیره، چیه غسل براش مستحب میشه و سنت میشه. اگر بگیم که نه غسل جمعه مربوط هست به نماز جمعه، یعنی افرادی که حضور پیدا میکنن در نماز، برای نماز مشارکت در نماز جمعه، پس برای اینها مستحب هست. در این صورت اگر کسی میخواد بره نماز جمعه، میخواد و شرکت کنه در نماز جمعه، براش مستحبه. کسانی که حالا به علتی نمیتونن مشارکت کنند و یا براشون لازم نیست، فرض عین نیست که مشارکت کنند، دیگه اینها غسل جمعه براشون چیه؟ مستحب نیست. درسته؟ اون ثوابی که اون ثوابی که در غسل جمعه هست، حال دیگه اونایی که غسل میزنن براشون چیه؟ نوشته نمیشه براشون، به هر حال ثوابش ندارن، مگر اینکه حالا خودشون به این قصد یا قصد طهارت بزنن. مسئله، ببین مقصود از غسل کردن برای این افراد برای نماز جمعه اینه که انسان وقتی میخواد در جمع شرکت پیدا کنه و حضور پیدا کنه، شرکت کنه و حضور پیدا کنه در جمع و جماعات، مستحبه که غسل بزنه تا این که بوهای بد، حالا به هر حال لباس تمیز بپوشه، بوی بد رو قطع کنه، تمیز باشه. این سنت و مستحب. مقصود از این همینه، ایجاد طهارت، از بین بردن بوی بد، و حالا همچنین مستحب هست که انسان لباس خوب بپوشه، لباس تمیز بپوشه. همین ها مستحباتی است که مربوط هست به همون نماز جمعه. پس کسانی که نماز جمعه شرکت نمی کنن براشون چیه؟ سنت نیست. و افرادی که نماز جمعه براشون واجب نیست اما مشارکت میکنن، باشون بازم مستحبه که چیه؟ غسل کنن. مثلا خانم ها، زنان، خب نماز جمعه برای اینها فرض عین نیست، درسته؟ اما میتونن شرکت کنن. پس اگر میخوان شرکت کنن، باز در حق اینها هم مستحبه که چیه؟ غسل رو بجا آورند و غسل رو بزنند. همچنان که در حدیثی است که من اتى الجمعه من الرجال والنساء فليغتسل، صححه الامام النووی رحمه الله در مجموع. پس کسی که میخواد حضور پیدا کنه در مسجد، در نماز جمعه، مرد باشه یا زن باشه، میگه پس چیه؟ غسل بزنه تا اینکه حالا بدبویی و اینها چیه؟ به هر حال از بین ببره. و طبعا دلیل اونها که میگن غسل مربوط به جمعه هست همینه، من راح الی الجمعه فلیغتسل، کسی که بره به مسجد به نماز جمعه باید غسل کنه. پس معنیش اینه که خود روز جمعه سبب نمیشه که انسان مستحب باشه براش که غسل بزنه، مگر اینکه بگیم الطهارت من باب عموم، انسان درش اجر و ثواب براش داشته باشه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مطلبی را، سوال جدید را به هر حال باز خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم سوال جدیدی که برادر سوالش رو به این گونه مطرح میکنه که
اگر هنوز وقت نمازی نرسیده باشه کسی بخواد بخوابد و تا بعد نمازش رو بعد بخونه، آیا این گناه داره؟ حالا اگر خواب بیفته که نماز نخونه چطور؟ گناه داره یا نه؟ میدونید که نماز طبعا وقت دار هست، یعنی وقتش معین هست، یعنی انسان عهده‌دار نیست مگر اینکه وقت فرا برسه. وقتی که وقت فرا رسید اون زمان فرد مسئول هست که این نماز رو ادا کنه، واجبش هست. تا زمانی که وقت نرسیده نماز چیه؟ کسی رو نمیتونیم مکلف کنیم که به هر حال منتظر اون نماز باشه یا اینکه بخواد بگه اون زن نماز رو چیه به جا بیاره. ان الصلاة كانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. درسته؟ نماز برای مؤمنان وقتش چیه؟ مشخص شده هست، معینه. قبل از نماز انسان عهده‌دار نیست. انسان میتونه بخوابه، میتونه سفر کنه، هر کاری رو میتونه که حالا لازم نیست که حتما منتظر عبادت بعدی باشه، بلکه میتونه به کارش برسه، به زندگیش برسه، به اون ضروریاتی که داره لازم داره میتونه، که از جمله خواب هست دیگه، بعدن شاید لازم داشته باشه، میتونه بخوابه انسان و هیچ گناهی هم نداره. و اگر انسان بخوابه طبعا حالا شاید خواب بره و از وقت بگذره، اگر هم از وقت بگذره خواب به هر حال یک عذر به حساب میاد برای کسی که عادت نداشته باشه، البته که این بحثش رو خواهیم کرد. و یک عذر شرعی است که انسان به هر حال بخواد اگر خوابید و نتونست نمازش رو بخونه در وقت محدد، مثلا یک عذره. در اونجایی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله می‌فرمایند که حدیث زیادی داریم درباره عذر بودن خواب به هر حال، اما من نسی صلات او نام عنها فکفارته ان یصلیها اذا ذکرها او کما قال صلی الله علیه و سلم. کسی که نماز رو فراموش کرد، نمازی رو فراموش کرد یا اینکه خوابش برد از ادای اون نماز، کفاره اون اینه که چی کار کنه؟ هر وقتی که یادش اومد به پای بداره، نمازشو بخونه. این کفارش هست، یعنی اینکه گناه نداره، یعنی عذر به حساب میاد. تعمد طبعا درش گناه هست. حال اگر کسی خوابش سنگین باشه، به قول خودمون خوابش بر اون غلبه میکنه و از خود بیخبر میشه و نمیدونه حالا این چطور هست حکمش، که متوجه هم نشه. این شاید ببینید ما برمیگردیم به علت این که علت غلبه نمودن خواب بر این فرد چی هست. اگر علتش اینه که حالا دانشجوست، داره درس میخونه، داره مطالعه میکنه، به هر حال تحقیق و بررسی داره انجام میده، و یا افرادهایی هستن که نشستن تا صبح دارن به بازی مشغول هستن و کارهای دیگه میکنن، به هر حال وقت از شب میگذرونن تا اینکه به هر حال خواب بر اونها غلبه کنه و نتونن بلند بشن در نماز، برای نماز صبح مثلا. این افراد طبعا اینها در حق نماز دارن تعدی میکنن، تجاوز میکنن، گناه دارن. اینها اگر هم که نتونن بلند بشن بنا به کوتاهکاری هایی که کردن، به خاطر مشغول بودن به مستحبات، سنت، فرض رو فراموش کردن و نادیده میگیرن، معذرت میخوام، یا اینکه درش تساهل میکنن، طبعا گناه دارن و سزاوار نیست. انسان به قصد به هر حال مشغول شدن به سنت و مستحبات بخواد فرض رو درش تساهل به خرج بده و این سزاوار نیست و طبعا درش گناه هست، اگر خصوصا کسی که این عادت داشته باشه. اما اگر افرادهایی هستن که نه، خواب به هر حال بر اونها غلبه اگه کرد، بلند شدنشون مشکله. هر مشکل از اول شب هم که بخوابن، یعنی ساعت 9 و 10 مثلا بگم 10 و 11 بخوابن، اینا بازم اینها چیه؟ نمیتونن بلند بشن اصلا. هر چند هم بخوان صداشو بزنن، هر چند که به هر حال بخوان حالا وسایل رو مهیا کنن، وسایل تنبیه رو بزنن کنار خودشون، تلفن باشه، به هر حال ساعت باشه، هر چی بخواد بذاره، اما متوجه نمیشن. اینها دیگه به هر حال معذورن، عذر دارن، زیرا که از خودشون بیخبرن، در تکلیف هم به سر نمیبرن دیگه در اون زمان. در همین حالت پیش اومده برای اصحاب و حتی بر رسول الله صلی الله علیه و آله پیش اومده باز که در یک به هر حال سفری بودن
و خسته بودن. گفتم که اگر بخوابیم، رسول فرمودش خب کی میتونه نگهبانی بده یا ما رو خبر کنه؟ رسول الله حضرت ابوهریره گفت فرمودن که من خبر میکنم. به هر حال ایشون هم تاکید زدن خستگی راه اینها برشون غلبه کرد، بلند نشدن تا اینکه آفتاب چه طلوع کرد و خب عذر بود و رسول الله صلی الله علیه و آله همون لحظه گفتن که حالا ندا بدین، اذان بدین تا نمازمون بخونیم. حتی درش گناهی نیست. در رسول الله در یه مجلس نشسته بودن که به هر حال یک خانمی اومد، خانم صفوان ابن معطل، گفت که یا رسول الله، صفوان نماز صبح معمولا بعد از طلوع یا همراه طلوع خورشید میخونه و نمازش خیلی تأخیر میکنه. و رسول الله صلی الله علیه و آله صفوان در همونجا نشسته بود. رسول الله بهش صفوان نگاه کرد، گفت که یا صفوان، ایشون درست میگن. صفوان میفرماید که یا رسول الله، ان اهل بیت قد عرف لنا ذاك لا نكاد نستيقظ حتى تطلع الشمس او كما قال. چنانچه میفرماید، میگه یا رسول الله، معذرت میخوام، میگه یا رسول الله، ما قومی هستیم که به هر حال مشهور هستیم که خوابمون طولانی هست، خوابمون سنگینه، همه میدونن و معمولا ما بلند نمیشیم تا اینکه تا بعد از طلوع خورشید. رسول الله صلی الله علیه و آله در جوابشون میفرمایند، بعد میدونه علت رو میابه، میفرمایند که پس وقتی بلند شدین چیه؟ نمازتو بخونید. پس ایشون عذر دونستن رسول الله صلی الله علیه و آله برای ایشون که بخواد نمازشون در اون زمان بخونه. حالا کسی این مشکل داشته باشه، میگیم که چیه؟ مانعی نداره، بگی که حالا دیگه معذور دیگه، نمیتونیم کارش کنیم. درسته؟ اما کسانی که تساهل رو به خرج میدن، یا اینکه فرد میدونه که نمیدونه بلند میشه، چند دقیقه بیشتر نمونده اما کاری نداره، میگه هر وقت بلند شدم، یعنی عادت کرده هر وقت بلند شده نماز میخونه، کار نداره که وقت محدد هست، فکر این باشه که از این به بعد نمیتونه. خب اینها سزاوار نیست و طبعا متساهل به حساب میان و جوابگو خواهند بود. بله. سوالی است که یکی از برادران پرسیده، باز درباره وضو هست که میفرماید من زمانی که وضو میگیرم صورتم رو خشک میکنم قبل از که دستام بشورم، زیرا که به هر حال لباسم میترسم که خیس بشه اینا. آیا این وضوی من درست هست یا نه؟ یعنی که میبایست اول حتما وضو کامل کنم بعد خودم رو خشک کنم. بله، خب وضوشون درسته. ببینید وضو معذرت میخوام، وضو داره خب واجبات و ارکانی است طبعا که میبایستی به جا بیاد. موالات باز از واجباتی است که از فروضی است که علما، جمهور علما بر اونن. موالات یعنی میدونید، یعنی پی در پی شستن، پشت سر هم شستن، یعنی تأخیر و فاصله زیاد درش واقع نشه بین اعضای وضو. اصل اینه. اما این در حدود فاصل طبعا خلاف دارن علما و فقها که چقدر باشه. عموما همه بر اینن که از حد عرف نگذره، از حد عرف نگذره، یعنی اون چیزی که خیلی طبیعی به حساب بیاد به هر حال این معنی نداره. اون چیزی که به نظر شما طبیعی نباشه، مثلا خب میگیم که حالا این فاصله هست و نبایستی در بین از شستن اعضای وضو واقع بشه. بیان مثال، حالا صورتتون میشورید، کسی در میزنه، خب در رو باز میکنید برمیگردید، خب میگیم این فاصله زیاد نیست مثلا، درسته؟ اما شما دستتون رو شستید، صورتتون شستید، میخواد دستتون بشید، متوجه میشید که ماشین تو آفتابه، وضوتون کامل نمیکنید، میرید ماشینتون رو به هر حال میبره تو سایه و برمیگردید تو اتاق و تلفن هم جواب میدید مثلا، بعد میخواید حالا وضوتون کامل کنید. نه، اینجا چیه؟ طبعا این هیچ فکر کنم عرفی نپذیره که حالا شما اینجا پشت سر هم انجام دادن عبادتتون، نه خیر، بلکه حالا دیگه باطل شد، باید از اول شروع کنید. اما شستن صورت و خشک کردنش و بعد شستن دست ها، این فاصله نیست که حالا زیاد باشه. پس اونایی که حتی پشت سر هم شستن، موالات رو واجب دونستن، بازم گفتن که اگر فاصله کم باشه و از حد اعتدال خارج نشه مانعی نداره.
مانعی نداره. پس وضو گرفتن شما کاملا درست هست و صحیح هست و هیچ شک و تردیدی هم نکنید. این زیاد پیش میاد برای برادران زمانی که حالا سر کارن، مثلا افرادی که کفش پوشیدن، جوراب پوشیدن، نمیخوان با پاهاشون خیس باشه تو جوراب به هر حال بره یا تو کفش کنن، چیکار میکنن؟ خودشون خوش میکنن، پاهاشون خوش میکنن، پای راست میشوره، بعد پاشو خوش میکنه، بعد جورابشو میپوشه، به عنوان مثال پاشو میکنه تو کفش مثلا، حالا اگر دمپایی نباشه که دمپایی استفاده کنه. ها به هر حال پیش میاد زیاد. مانی نداره، صحیح هست و جایز هست، وضوشون هم چیه؟ کاملا صحیح هست. سوال بعدی ما میگه که حکم نماز تطوع یا سنت در حرم چگونه هست؟ اگر کسی بخواد در وقت که ممنوع هست نماز خوندن، میگه اگر در حرم باشیم آیا چطوری هست؟ میگه نماز میخونن، افرادی بهم تذکر دادن که الان بعد از فجر نشسته بودیم، میگه تا اینکه من بلند شدم بعد نماز خوندم، گفتن که نماز درست نیست و نباید از نماز بخونید. دیگه من پرسیدم، بعضی به هر حال هر کسی چیزی بهم میگه، آیا نماز خوندن در حرم درست هست یا نه؟ ببینید ما اوقات ممنوع هم داریم که نماز خوندن درش نهی هست و اون بعضیا به صورت مجزا گفتن 5 وقت هست، اگر به صورت کامل بخوایم بگیم و تفصیلش نکنه میشه 3 وقت از بعد نماز فجر تا اینکه تا هنگام طلوع کردن خورشید و از هنگام طلوع کردن خورشید تا اینکه به اندازه حالا نیزه بالا بیاد یعنی 5 دقیقه تا 10 دقیقه بعد از طلوع مثلا، میگه که حالا دیگه بعد از اون آزاده که انسان میتونه نماز بخونه. پس بعد از فجر، بعد از نماز خوندن نماز فجر، انسان دیگه نماز تطوع براش ممنوع هست، مگر نماز حالا ذات سبب که خواهیم گفت ممنوع هست تا اینکه آفتاب به اندازه به هر حال نیزه بالا بیاد، یعنی 10 دقیقه بعد از طلوع آفتاب. و همچنین هنگام زوال که خورشید مستقیما داره میتابه، اون زمان هم تا زمانی که کج بشه به طرف غرب بازم چیه؟ ممنوع هست. و همچنین بعد از عصر، نماز بعد از عصر انسان بخونه، نماز سنت تطوع باز براش ممنوع هست تا غروب کامل خورشید، تا اول نماز مغرب. یعنی به هر حال این اوقاتی است که ممنوع شده، مگر نمازهایی که حالا سبب داشته باشه، چون نماز هم ها سنت تطوع بدون سبب داریم، سنتایی که ذات سبب هست، مثلا نماز سنت وضو، سنت تحیه مسجد، قبلیه و بعدیه و برای همین نمازات که چیه؟ سبب دار هست. نماز سبب دار خب مانع ایجاد نمیکنه، انسان وقتی وارد مسجد شد، حالا بعد از عصر هم که باشه 2 رکعت سنت تحیه مسجد به جا میاد، این شامل این نهی نمیشه. به هر حال سبب فراهم شده، نماز انسان به هر حال میخونه. اما اینکه کسی نشسته باشه قرآن خونده، حالا بعد از قرآن میخواد چند رکعت بعد از عصر بخونه نماز، نه، ممنوعه، نمیتونه نماز بخونه تطوع، مگر اینکه قضا باشه، قضا میتونه بخونه، مانعی نداره. گفتیم که اون چیزی که سبب داره مانعی نداره. اما نسبت به سوالشون که نماز سنت ما میتونیم در حرم بخونیم تطوع به غیر سبب، چون اگه سبب دار باشه در هر جا میشه خوند. خلاف است بین فقها. جمهور فقها بر اینن که در یعنی حرم مکی استثناست، حرم مکی استثناست و انسان میتونه هر نمازی رو در هر وقتی بخواد که مطالب رو بعد از این میان برنامه دنبال میکنیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که خدمتتون عرض شد. نمازهای تطوع و بدون سبب خوندن در حرم مکی مستثناست، در هر جایی طبعا ممنوع هست، اما جمهور علما بر اینن که در حرم مکی استثناست، اما بقیه مساجد، مسجد النبی و مساجد دیگه هر جا که باشه استثناست نیست و این وجود داره این حکم که در اوقات تحریم نماز سنت بدون سبب جایز نیست. در مکه گفتن از اونجایی که اولا
اجر و ثوابی که در اونجا وجود داره در جای دیگه وجود نداره، تا اینکه امت محروم نشن از این ثواب. و همچنین در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه می‌فرماید به بنی عبد مناف که یا بنی عبد مناف لا تمنعوا احدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من لیل او نهار. حدیث صحیح است که می‌فرمایند ای بنی عبد مناف کسی رو منع نکنید از طواف کردن به این خانه و اینکه در هر ساعتی از روز و شب بخواد نماز بخونه. پس میگه که این دلالت این عمومیت داره، پس هر زمانی که میخواد باشه چیکار میکنه؟ پس شما کسی حق نداره منعش کنه. و این رو استناد قرار دادن که پس میشه در حرم چیکار کرد؟ نماز خوند هر وقتی که میخواد باشه، چه وقت نهی باشه چه وقت حالا غیر نهی باشه، پس میشه. خب طبعا در مشهور عند الحنابلة رحمهم الله اینه که اینجا هم مستثنا نیست، اما کسی که طواف کنه میتونه بعدش نماز 2 رکعت سنت بخونه که همون سنت سببی هست که سبب داره، سببش همون طواف دیگه. کسی که طواف کنه 2 رکعت سنت طواف هم میخونه مثلا. پس اینجا حدیث برمیگرده به کسی که طواف کنه بخواد نماز بخونه، میگه منعش نکنید، درسته؟ اما عموما پس نمیشه نماز خوند همانند بقیه سایر مساجد، اما جمهور بر جواز این هستن. بله، پس انشالله که امیدوارم که شما که نماز خوندید بر اساس رأی جمهور شما مشکلی براتون نباشه و گناهی براتون نباشه انشالله تعالی. یکی از سوال کنندگان اینطور سوال بیان کرده که چه اذکاری در سجده شکر و دیگر سجده ها وجود داره، یعنی سجده تلاوت و اینها. بله، میدونید که سجده شکر سجده است که انسان وقتی خبر خوشی بهش میرسه، وقتی انسان موفقیتی رو به دست میاره، به هر حال به نتیجه مثبتی که خواهانش بوده میرسه، طبعا انسان بعضی موقع از شادی چیکار میکنه؟ تشکر میکنه از خداوند عزوجل. اینجاست که خود سجده میکنه و این سجده همون سجده شکر هست که حالا علما هم درش صحبت کردن آیا وضو لازم داره، وضو لازم نداره، اینها باز خلاف دارن که ما زیاد بهش نمیپردازیم در این مسئله. البته هرچند که به صورت گذرا میگیم که طبعا جمهور علما بر اینن که حتما وضو میخواد، زیرا که عبادت هست، همان از جنس نماز هست سجدش، و همچنان که نماز میبایستی انسان با وضو باشه، پس سجده هم سجده شکر یا تلاوت هر چی میخواد باشه حتما چیکار کنه؟ میبایستی با وضو باشه. در مقابل بعضی از مذاهب اسلامی امام احمد رحمه الله و موافقه هم بر این هستند که وضو لازم نیست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز میخوندن سجده تلاوت میشد یا اینکه سجده شکر میکردن، هم هر کسی حضور داشته در اونجا در مجلس باش سجده میکردن. رسول الله میپرسید که هر کی وضو نداره بره وضو بگیره، نه خیر. پس حکم میدادن که حتما وضو داشته باشه یا نداشته باشه مانعی نداره. اون نماز مخصوصش طبعا وضو هست که میبایستی وضو داشته باشه، اما غیر از نماز دیگه معذرت میخوام، غیر از نماز این حکم نمیتونه برای خودش بگیره. همچنین باز سجده تلاوت داریم. سجده تلاوت باز میدونید که انسان وقتی که داره تلاوت میکنه قرآن رو، در جاهایی میرسه که سجده هست، نمیشه سجده نسبت به معانی و دستوراتی که داده شده انسان چیه؟ باز مستحب حکم همه اینها سنت هست، مستحب است که چیکار کنه؟ سجده کنه. و همانند برای الحکم برای وضو همون چیزی که گفته شد. بعد ما داریم بله سجده سهو هم داریم که این مربوط به نمازه، که انسان وقتی که نماز میخونه دچار خطا اشتباهی بشه، با سجده سهو اون رو چیکار میکنه؟ اون رو به هر حال نقصش رو برطرف میکنه تا اینکه وسوسه نداشته باشه. خب این سجده است که حالا غیر سجده نماز وجود داره، یعنی همون ما یک سجده نماز داریم که در نماز هست، تابع نماز هست. سجده سهو است که باز تابع نماز هست، در خطایی که در نماز وارد میشه سجده سهو به هر حال محلش اونجاست.
سجده شکر هست که خدمتتون عرض شد که انسان وقت خوشی براش بیاد میخونه و همچنین سجده تلاوت که انسان زمان تلاوت میکنه قرآن این سجده هست و سجده رو انجام میده. درباره وضو گرفتن باش صحبت کردیم، اما اذکاری که خونده میشه در اینها چی هست؟ آیا اذکار خاصی هست یا نه؟ ببینید روایت ها برای در ذکر و که انسان در رکوع و سجود میکنه وجود داره. در سجده هست، اولا در روایت هست که سبحان ربی الاعلی 3 بار گفتن هست، اللهم لك ركعت و بك آمنت و لك اسلمت، یا سجد وجهی در رکوع هست سجد وجهی للذی اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين. این هست. سبحان الملك القدوس هست. دعا هست. همه اینها چیه وارد شده و اومده. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اقرب ما يكون العبد الى ربه هو ساجد فاكثروا من الدعاء او كما قال صلی الله علیه و سلم. نزدیکترین زمانی که انسان با خدای خودش هست زمانی است که او در حال سجده هست، پس دعا زیاد کنید. نفرموده که چگونه دعا کنید. پس عموما در دعایی که وارد شده سنت هست این الفاظی است که اومده و دعای خاصی وجود نداره. اما در سجده شکر و در سجده سهو دعای خاصی باز ذکر نشده یا در سجده تلاوت، بلکه علما گفتن همون انسان اگر میخواد حالا دعا کنه هر دعایی که میخواد بکنه دعای معصور باشه بهتره. اون دعایی که یعنی ثابت شده است از رسول الله روایت هست، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، مثلا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا من القرآن. اگر میخواید بگیرید هر دعای شما بخونید چیه جایز هست و صحیح هست. و در سجده شکر یا در سجده سهو یا در سجده تلاوت دعای خاصی که مخصوص این سجده باشه و در سجده دیگری خوانده نشه و گفته نشه ما چنین چیزی نداریم. همچون روایتی نیومده که مختص کنه بگه که این روایت این سجده باید اینو گفت. اونهایی که ذکر کردن و آوردن باز چیه بلها در صحتش قیل و قال هست. اینطور نیست که مثلا در سجده سهو پاک و منزه از خداوندی که خطا نمیکنه، اشتباه نمیکنه، سهو نمیکنه. خب اینها که آوردن اما این صحیح نیست که همانند این سبحان ربی الاعلی و سبوح قدوس رب الملائکه و الروح مثلا باشه. اینها به هر حال دعای پس عموما دعای خاصی وجود نداره. سوالی است که باز درباره سجده هست. برادر دعا سوال کردن به این صورت که افرادی من دیدم ملاقاتشون کردم که میگه هنگامی که میخوان دعا کنند سجده میکنن و سجده طولانی و دعاشون در همونجا بیان میکنن. بعضی گفتن یا بعضی از مولاهای مسجد ما یا همون طلبایی که هستن این رو هر حال گفتن این درست نیست و این صحیح نیست، یعنی نهیش کردن. آیا این درست هست؟ بله. ببینید ما قبل از این اتفاقا همین سوال قبلی ما درباره سجده بود، گفتیم انواع سجده‌ای که وجود داره سجده نماز است و سجده سهو است و سجده تلاوت است و سجده شکر. درسته؟ اما ما سجده به نام سجده دعا نداشتیم و ذکر نکردیم و به هر حال جایی علمای بیش ذکر نکردن، نیاوردن، در حدیث جایی نیومده. میدونید که امت حریص بوده در این که عبادات رو از رسول الله صلی الله علیه و آله اون چنانچه هست یاد بگیره، زیرا که ما مکلف هستیم از رسول الله صلی الله علیه و آله تبعیت کنیم. درسته؟ دین یعنی این، دین یعنی تبعیت از شریعت، صاحب شریعت. دین رو ما از ایشون میبایستی بگیریم که خداوند به واسطه جبریل به ایشون آموخته. پس این که ما از خودمون بخوایم دین رو به هر حال انجام بدیم یا مسائل در دین رو انجام بدیم از خودمون باشه، دین رو به هر حال منهج خودمون قرار بدیم، از خودمون در بیاریم، این درست نیست و این صحیح نیست. این دیگه دین محمدی نمیتونه باشه، دین خود شما خود فرد به حساب میاد. درسته؟
عبادات خصوصا عبادات دیگه تعبدی است، دیگه عبادت توقیفی است از جانب خداوند عزوجل هست و اون چیزی که صاحب شریعت بیان کرده ما مکلفیم انجام بدیم، نه اینکه ما از هوای خودمون بخوایم یک چیز رو به هر حال مقرر کنیم. خداوند درباره آداب دعا در قرآن اشاره فرموده که و اذا سألك عبدی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانه. بعد ادعونی استجیب لکم، خداوند میفرماید عموما منو بخواید تا اجابت کنم، درسته؟ دعا کنید تا من بپذیرم، من قبول کنم، درسته؟ و اگر بنده من داره از من میپرسه من نزدیک شما هستم، دعای شما رو اجابت میکنم، درسته؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم نحوی باز به ما یاد داده، فرمودن که ان ربکم تبارک و تعالی حیی کریم یستحی من عبده اذا رفع یدیه ان یردهما صفرا او کما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که خداوند عزوجل تبارک و تعالی نمیپسنده نسبت به اون مالک الملک هست، درسته؟ و متکبر هست، تمام دارایی مال اونه که حالا کرد یک فردی از بندی بخواد چیزش بخواد خداوند بهش نده. کریم هست، درسته؟ داره که کریم هست، یعنی هم کریم هست که مثلش نیست در بخشیدن و همچنین مالک هست، درسته؟ مالک الملک، درسته؟ بعضی افراد شاید کریم باشن اما نداشته باشن، اما ایشون دارن و کریم هم هستن، درسته؟ هر چیزی رو مالکش هست. طبیعی است که کسی رو به هر حال بی‌نصیب بر نمیگردونه، درسته؟ و اصلا شأنش قبول نمیکنه که کسی چیز ازش بخواد بهش نده، درسته؟ زیرا که خلاف اون وصفی است که ایشون متصف هستن به اون و اون کرمه، درسته؟ اینجاست که و خداوند این رو نمیپسنده، به هر حال که بنده دستش دراز کنه به طرفش اون رو چیزی بهش نده. ببین دست دراز کردن اومده درباره دعا خواستن و دعا کردن، پس زمانی که انسان دعا میکنه دستاش دراز کنه. در حدیثی است که در همون ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر، درسته؟ یمد یدیه الی السماء یا رب یا رب. و همچنین اینجا بیان میکنه که اون مردی که به هر حال مثل چهره به هر حال سفر روش نشسته و اینها دستاشو بالا کرده و دعا و یا رب میزنه، میگه چی؟ هنگام دعا دست بالا کردنه. پس ما سجده به عنوان سجده دعا نداریم که وقتمون کم هست ظاهرا که بگیم حالا انسان دعاش رو در سجده انجام بده، چون چیزی میگه وارد نشده، علما این رو ذکر نکردن و امام نووی رحمه الله این رو بدعت دونسته و امام غزالی رحمه الله ذکر کرده از امام جوینی رحمه الله باز که میفرماید خیلی به هر حال این انکار میکردن و میفرماید همین صحیح است، یعنی انکارش صحیح است. ظاهرا وقت تمام شده. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.